به نام آفریدگار نور و عشق، درود بر تو ستاره درخشان. دلت میخواد به تمام رؤیاهایی که توی سرت داری برسی، به خواسته هایی که توی زندگیت داری برسی. گاهی خواسته هایی رو توی زندگی داشتی که دیگران بهت گفتن مثل یک توهمه، بی خیالش رو، انقدر خیال پردازی نکن و تو چشمتو بستی روش. الان بهش فکر کن، ببین چی بوده. اگر بوده من بهت میگم و کمک میکنم که چطور رؤیاهای خودت رو توی زندگیت محقق کنی و به آرزوهات برسی. این یک آگاهی است. شما جزئی از این کهکشان هستید. بازیگرانی به هم متصل. اسرار آفرینش را به شما نگفتم. اینجا حقیقت را ببین و بشنو. خب، یک سری مراحل مختلف هست برای اینکه ما توی زندگیمون به خواسته هامون برسیم که اگر این مراحل رو خیلی قشنگ و با دقت طی کنیم 100% بهتون قول میدم که به خواستتون میرسید. اولین چیزی رو که بهتون میگم، دیدید بعضی وقتا یه خواسته ای رو دارید در رابطه با خواستتون دارید صحبت میکنید، حرف میزنید، بهتون یه دفعه میگن تو توهم زدی. یا گاهی وقتا یک سری چیزها، یک سری فکرها توی سرت میاد و مدام مرور میشه، برمیگردی میگی اوه چه رویا پردازی هایی دارم برای خودم میکنم. حالا من یه سوال ازت دارم. به نظرت کل زندگی تو تا الان طبق همون توهم های ذهنی تو ساخته نشده؟ طبق افکار تو ساخته نشده؟ به نظرت شبا قبل از خواب هر چیزی که بهش فکر کردی و مدام فکر کردن به اون رو تکرار کردی برات اتفاق نیفتاد؟ این همون توهم ذهنی تو نبود که تجربهش کردی؟ یه سری اتفاقات بدی که تو زندگیت افتاد و بعد بهش فکر کردی، یه لحظه یادت اومد که ترسیدی از وقوع اون اتفاق. این همون توهم ذهن تو نبود؟ چرا بود؟ خب وقتی که درگیر چنین توهم ذهنی شدی و همه رو هم برای خودت رقم زدی که میگم همیشه دنیای بیرون ما دنیای درون ماست، چرا نیم از حالا به بعد یه جوری برنامه‌ریزی کنیم که اصلاً همون توهمات ذهنیمون رو آگاهانه برای خودمون تبدیل به واقعیت کنیم؟ مثلا اینجوری براتون بگم، بیا اینجوری پیش خودت فکر کن که خب من که این رو ندارم، الان مثلا درگیر یک سری مسائل مالی باشی، خونه دلت بخواد داشته باشی، ماشین داشته باشی، یه رابطه عالی داشته باشی و هر چیزی دیگه، سلامتیت باشه، هر چیزی که میخواد باشه، دلت میخواد همه اینا رو داشته باشی و تجربهش کنی و بعد توی زندگی فعلیت نداریشون. بیا یه کاری بهت میگم بکن، پیش خودت بگو اوکی من ندارمش، قبول، میتونم توی تخیلات خودم که داشته باشمش، درسته؟ بعد باید چه کار کنی؟ میای قبل از خواب هر شب بلا استثنا چشماتو که میبندی میخوای بخوابی و توی همون وضعیت آلفا که داری میری، یعنی بین وضعیت خواب و بیداری، اگرم تو اون وضعیت قرار نگرفتی با تنفس‌های عمیق توی این وضعیت میتونی قرار بگیری. نفس‌های عمیق چند دقیقه، چند ثانیه مکس و بعد بازدم که من حالا آموزششو دادم. 4 ثانیه دم، 7 ثانیه مکس، 8 ثانیه بازدم. این یکی از همون روش‌های تنفس هست که به شما کمک میکنه تو شرایط آلفا قرار بگیری. چند تا تنفس عمیق که داشتی و موقع بازدم تصور کردی که تمام افکار منفیت رو داری میریزی دور، بعد بیا به همون تخیلاتت فکر کن. مثلا همون خونه‌ای که دلت میخواد داشته باشی. اما چجوری فکر کنی؟ ببین
با جزئیات ببینش. مثلا به عنوان مثال یه خونه میخوای با متراژ 3000 متر. بعد تصور کن که با ماشینت، حالا ماشین رو هم ببین چه ماشینی دوست داری داشته باشی. سوار اون ماشین هستی، میای جلوی در پارکینگ، ریموت در پارکینگ رو میزنی، در باز میشه، وارد میشی. خونه‌ای که با این متراژه یک حیاط خیلی بزرگ و زیبا داره. وقتی که وارد شدی درخت‌ها رو میبینی، گل‌های رز داخل باغچه رو میبینی، بوی گل‌ها رو داری حس میکنی، بوی عطر درخت‌ها رو داری حس میکنی. اگر دلت بارون میخواد، اون لحظه بارون رو تصور کن که نم نم بارون یه بوی عطر عجیبی به پا کرده و تو وقتی که وارد شدی نگاه به درخت‌ها که میکنی، یه نفس عمیق میکشی، میگی به به چه هوایی، خدای شکره. بعد در ماشینت رو باز میکنی، با همون تیپ زیبایی که همیشه دلت میخواسته بزنی از ماشینت پیاده میشی. از ماشین که پیاده میشی نم نم بارون داره میخوره بهت، داشت بارون میومد. بارون صورتت رو خیس میکنه و تو لذت میبری از نم نم بارون. میری از پله ها میری بالا. خونه تو یک خونه ویلایی هست، مثلا 2 طبقه یا 3 طبقه. در رو باز میکنی، یه در بزرگ چوبی قشنگ، در رو باز میکنی، نمای خونت رو ببین. مثلا اگر نمای سنگ رومی هست یا نمای کاملا سفید داره یا هر جوری که دلت میخواد، نمای خونه رو ببین. در رو باز میکنی میری داخل. اگر کسی هست که اونجا توی کارهای خونه داره بهت کمک میکنه، اون شخص میاد جلوی در و بهت خوش آمد میگه. تو وارد خونه میشی. اگر دلت میخواد با عشقت توی اون خونه باشی، عشقت رو ببین که میاد جلوی در و بهت خوش آمد میگه و تو وارد خونه میشی. یا اصلا میتونی با عشقت از ماشین پیاده بشی. ببینید تصویرسازیاتون باید کاملا دقیق باشه. و وقتی که وارد خونه میشی بوی عطر غذا رو میفهمی، گرسنته، میگی هر چه زودتر دلت میخواد بری از اون غذا بخوری و لذت ببری. سویچ ماشینت رو آویزون میکنی به جا کلیدی، کلید خونت رو آویزون میکنی باز به جا کلیدی. تمام این کارا رو انجام بده، همه رو ببین و این همون تصویرسازی ذهنی هستش که تو توی تخیلاتت برای خودت داری. اینا رو تجسم کن و بخواب. حالا اگر رابطه هست که خب مدیتیشن های جذب عشق رو هم که من دارم به اشتراک میذارم، هم میتونید از مدیتیشن ها استفاده کنید، همین که اگر حالا از اون مدیتیشن ها نمیخواید استفاده کنید، دلتون بخواد مثلا یه موزیک طبیعت رو بذاری و خود تصویرسازی ذهنی رو انجام بدی، باز این کار رو بکن. مهم اون تجسم های شما هست. و هر چیز دیگه، سلامتی دلت میخواد مثلا یکی بیمار هست خودش رو سالم تصور کنه و دستور بده به بدن خودش. به عنوان مثال به چشماش، اگر بینایی چشماش کم شده بهش دستور میده که بینایی خودت رو پس بگیر و تو الان بینا هستی. تمام سلول های چشمتو، تمام ریز به ریز، حالا هر قسمت از چشمت که احساس میکنی آسیب دیده، چشماتو میبندی و تصور میکنی که داره ترمیم میشه و همه اینا رو کاملا حس کن و شکرگزاری کن. خب این اولین کاری که باید انجام بدیم. حالا من نمیگم اولین، دیگه باید خودتون اولویت بندی کنید و ببینید که به ترتیب چی رو باید انتخاب کنید. وجودتون، روحتون نیاز به کدوم کار داره. مسئله بعدی که در موردش میخوام صحبت کنم، دور ریختن هر چیز کهنه. چه افکار منفی، چه افکار گذشته باشه، چه گذشته منفی باشه، حتی وسایل کهنه، فرقی نداره. هر چیز کهنه رو از زندگیت حذفش کن. و اینجا رو خوب دقت کن. اگر میخوای یک رابطه عالی عاشقانه رو توی زندگی تجربه کنی، دنبال تجربه یک رابطه عالی عاشقانه هستی و بعد میگی که چرا من مدام دارم روابط بد رو تجربه میکنم، چرا اون رابطه‌ای که دلم میخواد رو تجربه نمیکنم، یا چرا اصلا آدمی شدم که انگار هیچ کس سراغش نمیاد، هیچ کس دیگه نمیخوادش. خوب دقت کن به حرفم. چرا این اتفاق برای من داره میفته؟ دلیلش رو الان خیلی واضح بهت میگم. تصور کن 2 حوضچه آب هست.
خب یک حوضچه‌ای هستش که تو داخلش هستی و میخوای بری داخل اون حوض آب دیگه که حالا پرتر هست، یا مثلا داخل حوضچه آب یا جکوزی، اینجوری بگم توی جکوزی هستی و میخوای بری توی استخر آب شنا کنی. خب تو تا از توی اون جکوزی بیرون نیای میتونی بری داخل استخر؟ نه، نمیتونی. اصلا محاله. باید بیای بیرون و بعد بتونی وارد استخر بشی. ببینید رابطه هم دقیقا همینه. تو تا وقتی که اون رابطه گذشته رو رها نکردی، بیخیالش نشدی، آیا میشه رابطه دیگه ای رو تجربه کنی؟ نه. و این همون دلیل عمده و اصلیه. ما تا وقتی که درگیر زخم‌های روابط قبل باشیم، تا وقتی که درگیر رابطه قبلیمون باشیم، تا وقتی که ذهنمون رو بذاریم که وای من توی اون رابطه شکست دیدم، من توی شکست خوردم، من توی اون رابطه خیانت دیدم و خیلی اتفاقهای دیگه، مدام ذهنمون رو درگیر اون رابطه کنیم، خب قطعا رابطه دیگه رو نمیتونیم تجربه کنیم، یا اگر تجربه کنیم رابطه مشابه همون رابطه رو تجربه میکنیم. چون تمرکزمون، انرژیمون روی دردها و زخمهای همون رابطه هست. چون درگیر گذشتمون هستیم و به همین دلیل تجربهش نمی کنیم. اما وقتی که کلا رها کنی خودت رو از اون رابطه و بدونی که دنیای فراوانیه، انسان‌های خوب زیادن، تو خوب هستی، تو روابط خوب رو همیشه دوست می‌داشتی و دلت می‌خواسته روابط خوب رو تجربه کنی و خودت هم یک آدمی هستی که انسان وفاداری هستی، انسانی هستی که اهل زندگی کردن هستی، اهل عشق ورزیدن هستی و خیلی چیزای خوب دیگه درونت هست، ارزش‌های درونی بالایی داری. تو وقتی که اینجوری هستی قطعاً آدم‌های شبیه خودت خیلی زیاد هستن و اونام دلشون یه آدمی مثل تو رو میخواد. پس رها کن قبل رو تا بتونی اون آدمی که شبیه خودت هست و اون آدمی که دلت میخواد رو وارد رابطت کنی. این مورد خیلی مهمه. درگیر گذشته‌تون نباشید. آدم‌های منفی رو دور بریزید. افکار منفی رو دور بریزید. ذهنیت‌های منفی رو از بین ببرید. گذشته‌های منفی رو پاک کنید. و تو لحظه باشید. تو لحظه بودن خیلی مهمه. شما وقتی که تو لحظه باشی میفهمی که الان باید توجهت رو چی باشه. اما وقتی درگیر گذشته هستی آیندت همون گذشته تو میشه. هیچ تغییری پیدا نمیکنه. و بعد خواستتون رو رها کنید. خواستت رو وقتی که رها کنی یعنی داری اعتماد میکنی. تو وقتی که درخواستی از خدا داری میگی خدایا من فلان چیز رو میخوام، اما مدام ترس اینو داری که نکنه نشه، نکنه نیاد، نکنه به دستش نیارم، این اعتماد نیست. تو فقط به خدا میگی خدایا من میخوام، اما چسبیدی به یه چیز دیگه میگی من اینو میخوام. به اون وصلی ولی میگی من اینو میخوام. خدا میگه اونو ولش کن تا من اینو بهت بدم. تو تا وقتی که درگیر اون هستی من چجور میتونم اینو بهت بدم؟ رهاش کن. ولش کن. بذار من، اگر از من میخوای، اگر به من اعتماد داری، بذار من بهت بدمش. اما اگر درخواست داری و نمیتونی رهاش کنی و مدام میگی خب چجوری میشه؟ چی میشه؟ چجور به دستش میارم؟ چجور سلامتیم برمیگرده؟ چجور رابطم برمیگرده؟ چجور فلان خونه رو میتونم بخرم؟ وقتی که نگرانی هی میگی چجور نمیشه. چون تو اعتماد نداری. چون تو توکل نداری. و نسپردی خواستت رو به خدا. و تا وقتی که اینجور درگیر باشی اون اتفاقی که میخوای برات بیفته نمیفته. به خاطر همینه که میگن رها کنید. چیزی که دنبالش میدوی ازت فرار میکنه. دنبالش ندو. رهاش کن. بذار ساکن بشه و برمیگرده به سمتت. اگر میخوای عشقت رو جذب کنی دنبالش ندو. رهاش کن. و بعد باید چه کار کنی؟ بعد از رها کردن تمرکزت رو میذاری روی خودت، روی رشد خودت، عشق ورزیدن به خودت که مراحلش رو من توی ویدئوی کانال رویا تارخ گفتم در رابطه با جذب عشق. همین ویدئوهای جذب عشق خیلی کد و آگاهی داره. خیلی اینکه
روی خودت، روی عزت نفست، روی شفای کودک درونت و خیلی چیزای دیگه کار کنی که همه اینا باعث میشه که آهنربای جذب هر چیزی بشی، از پول گرفته، سلامتی گرفته، روابط گرفته به هر چیزی دیگه. شاید خیلی عجیب باشه کودک درون چه ربطی به این داره؟ بله، اصلا 100% برمیگرده به خواسته شما. کودک درونت که شفا پیدا کنه، عزت نفست میره بالا. عزت نفس که داشته باشی، اعتماد به نفست میره بالا. اعتماد به نفس که داشته باشی، توی جمع با قدرت حرف میزنی و میشی آهنربای جذب، میدرخشی، از درون جذابیت پیدا میکنی. و انسانی که از درون جذابیت داشته باشه، هر شکلی که میخواد داشته باشه، هر ظاهری، هر جوری که میخواد باشه، جذب میکنه، میکشه آدم ها رو به سمت خودش. چه حالا بخواد شغل خوبی رو به دست بیاره، چه بخواد سلامتیش رو به دست بیاره، بخواد رابطه خوبی رو به دست بیاره، میکشونه سمت خودش. مرحله و قدم بعدی که خیلی بهش تاکید میکنم شکرگزاریه. 2 نوع شکرگزاری رو شما باید داشته باشید. یکیش شکرگزاری برای تمام چیزهایی که توی زندگی داری، الان داری. یکی میگه من خب چیز خاصی ندارم، خیلی چیزا میخوام که اصلا اونا رو نداشتم و به دست نیاوردم و الان این چی دارم. خیلی چیزا داری، میخوای بفهمی چی داری. الان کجایی؟ توی خونت نشستی، به این فکر کن که الان کی توی بیمارستانه و داره آرزو میکنه که یک فرصت دیگه برای زندگی کردن خدا بهش بده، یا عزیزاش دارن آرزو میکنن که باشه. نمیگم توجهتون رو بذارید روی چیزای منفی، اینجا بحثش جداست. اینجا دارم میگم به این فکر کن که تو چه چیزهایی رو داری که خیلی های دیگه شاید الان نداشته باشن. اینجور فکر کن. یه گل سر داری میتونی بزنی توی سرت، بابتش شکرگزاری کن. یه تیشرت داری میتونی بپوشیش، اگر آقا هستی بابتش شکرگزاری کن. نمیدونم یک آب خوردن توی خونت داری، بابتش شکرگزاری کن. بابت آب، برق، گاز خونت شکرگزاری کن. بابت قبض‌هایی که پرداخت میکنی شکرگزاری کن. بابت تک تک اعضای خانوادت که زنده هستن و کنارت هستن شکرگزاری کن. خیلی چیزا برای شکرگزاری داریم. بابت هر نعمتی که توی خونت داری شکرگزاری کن. یخچالی که روشنه، تلویزیونی که روشن میکنی، غذایی که میپزی، ظرفی که کثیف میشه، دمپایی که میپوشی باهاش راه میری. بابت جسمت که سالمه شکرگزاری کن. بابت اینکه میتونی راه بری راحت، میتونی بدوی، خدا رو شکر کن. تمام چیزهای ریزی که توی زندگیت هست، اصلا توی از لحظه‌ای که بیدار میشی تا قبل از اینکه بخوابی، بابت همه اینا شکرگزاری کن. و مورد بعدی این که شب قبل از خواب باز شکرگزاری کن بابت اون روزت. خدایا شکرت که امروزم هم به پایان رسید، این کار انجام دادم، این کار انجام دادم، این بدهی رو پرداخت کردم، این قبض رو پرداخت کردم، فلان غذا رو خوردم، هر چی، هر کاری که کردی. خانوادم رو دیدم، نمیدونم اومدم تو خونه عزیزام کنارم بودن. هر چیزی که داری بابتش شکرگزاری کن شب قبل از خواب. و بعد هم با همون تصویرسازی های ذهنی که گفتم بیا جون بده به تخیلات ذهنیت، بخواب. مورد دوم شکرگزاری که گفتم همون تصویرسازی های ذهنیت رو روی کاغذ بنویس و تصور کن که داریش و بابت اون چیزهایی که نوشتی شکرگزاری کن. مثلا همون خونه و ماشین رو که من گفتم تصورش کن و بنویس خدای شکرت بابت این ماشین با این رنگ، با این نمیدونم نشونه و مشخصه و خیلی چیزهای دیگه. ازت ممنونم، خدای شکرت، خدای شکرت، خدایا شکرت. وقتی که شکرگزاری رو تو به این صورت انجام دادی، میتونی از عبارات تأکیدی هم استفاده کنی. بعضیا ممکنه بگن خب اصلا عبارات تأکیدی شاید جواب نده. ببینید عبارت تأکیدی، مثلا من میگم من یک زن فوق‌العاده موفق و قوی هستم، من یک زن خیلی خوشبخت هستم. وقتی که مدام تکرارش میکنم، ناخودآگاه تمرکز من میره سمت اینکه خوشبخت باشم، تمرکز من میره سمت اینکه موفق باشم. خدای شکرت که من فلان خونه رو دارم، مدام تکرارش میکنم، تمرکزم میره سمت اون خونه و مدام بهش فکر میکنم. بعد یه وقتایی توی خلوت خودم میگم خب من اگر این خونه رو بخوام بخرم چی میخوام براش؟ باید چه کار کنم؟
باید چه قدمی بردارم برای رسیدن به اون خونه؟ بعد اینجا برنامه‌ریزی های کوچیک زندگی تو شروع میشه. یعنی قدم به قدم میای برنامه‌ریزی میکنی، پله پله برنامه‌ریزی میکنی برای اینکه بخوای به دستش بیاری. خب برای خریدن خونه پول میخوام، پولو چجور به دست بیارم؟ یه شغل خوب میخوام، شغلو چجور به دست بیارم؟ اعتماد کن، از خدا بخوا. و یک چیزی رو که خیلی تاکید میکنم الان، خیلی تاکیدش میکنم. ببینید بعضیا مثلا طرف یک شغلی رو داره، خب میگه این درآمد شغلم خیلی پایینه، من یه شغل عالی از خدا میخوام. بعد بهش میگی که خب بسپار به خدا، از خدا مسیر بخوا و خودت هم براش برنامه‌ریزی کن، براش قدم بردار. هم اون مسیر رو باز میکنه، هم تو برنامه‌ریزی کن. حالا یک سری ارتباطاتت رو قوی کن، با آدم‌های مثبت نمیدونم در ارتباط باشه و خیلی چیزهای دیگه که این خودش اصلا یه بحث گسترده داره. بیا این کارا رو بکن. بعد میگه که وای خب حالا من بخوام این کارا رو بکنم، الان درگیر این شغلمم. ببین میترسه حتی از اون شغل بیاد بیرون. چرا؟ میگه اگه این کارم از دست دادم چی؟ حالا یه آب باریکه‌ای هست. این چی رو میرسونه؟ این بی‌اعتمادی تو رو به خدا میرسونه. و خدا میگه وقتی که تو چیزی رو از من میخوای و میخوای به دستش بیاری اما اعتماد نمی کنی، میگی میخوامش مدام، اما از اون همون جریان حوضچه بودا، از اون نمیای بیرون که بخوای برسی به این. اون تنه درخته رو گرفتی ولی میگی من میخوام اینو، میوه های این درخت رو میخوام، اما پای اون هستی، نمیای سراغ این، اونو ولش نمی کنی، رهاش نمی کنی. خب چجوری من بهت بدم؟ و اینجا برمیگرده به همون اعتماد ما و ایمان قوی ما به حضور خدا توی زندگیمون، که لحظه‌ای که با تمام وجود میسپاریم همه چیز رو به خودش و رهاش میکنیم، خودش برامون مسیر باز میکنه و ما هم برنامه‌ریزی میکنیم و قدم برمیداریم. حالا شاید یکی پیش خودش بگه که خب روی منظورت اینه که من درخواست بدم خدا یه شغل برای من آماده بکن، من یه شغل میخوام با یه درآمد خوب، برام آماده میکنه و بهم میده. منم نشستم کو رویا چی شد؟ چرا نیومد؟ نه، من قرار نیست بشینم یه گوشه و بگم خدای تو اینو ببر. خب من باید یه کاری بکنم، من باید یه درخواست درستی رو بدم، من باید وقتی که میخوام یه شغلی رو داشته باشم ببینم به چه شغلی علاقه دارم، عشق دارم و اونو کامل از خدا مثلا درخواست بدم. خدایا تو میدونی من به فلان چیز علاقه دارم، به فلان شغل، به فلان کار علاقه دارم، این مورد علاقه منه، اما از مسیر درستش، از مسیری که خودم هم اذیت نشم، از مسیری که تو میدونی بهترین انسانها رو توی مسیر من قرار بده، خودم هم براش قدم برمیدارم، خودم هم میرم ارتباطاتم قوی میکنم و خیلی چیزهای دیگه و این مسیر رو برای من باز کن. این شغل به درد من نمیخوره، آسیب داره میزنه به من. این شغل اصلا آسیب داره میزنه به زندگی من. یا اصلا بحث مثلا مسئله سلامتی، من مدام میگم خدای من از تو سلامتیمو میخوام، یا مثلا من دلم میخواد وزنمو کم کنم، اضافه وزن دارم اما حاضر نمیشم ورزش کنم، بعد حاضر نمیشم رژیم غذایی درست داشته باشم، هیچ کدوم این کارا رو نمیخوام انجام بدم ولی میگم خدای اندام عالی هم به من بده. خب من دارم چه کار میکنم؟ خدا میگه خب تو که هیچ کدوم اون کارا رو هم نمیخوای بکنی، من میخوام بیام تو رو چجوری بتراشم، تو خودت باید این کارو بکنی. پس یادمون باشه ما باید خودمون قدم برداریم برای اون خواستمون. و وقتی که تو برای خواستت میخوای قدم برداری، وقتی که تو به اون نقطه‌ای برسی که روی عزت نفست کار کردی، روی تجسم‌های ذهنیت کار کردی، روی شکرگزاری‌هات کار کردی، تمرکزت رو همه اینا گذاشتی، محال کائنات و جهان هستی به تو مسیر نده. بیان اینجوری فکر کن، بگو من لایق بهترین زندگی هستم، من لایق بهترین رابطه هستم، من لایق داشتن تن سالم هستم. خودتون رو لایق بدونید. وقتی که میاد نگاه میکنید به آدمایی که ثروت زیادی توی زندگیشون دارن، بعد میگه خب اونا دارن، او خدا که این به ما نمیده، اونا کجا ما کجا؟ این یعنی چی؟ یعنی من لایق نیستم، یعنی من به خدای خودم اعتماد ندارم، یعنی من به خودم اعتماد ندارم، خودم رو باور ندارم. خب وقتی که من اینجوری باشم چه توقعی دارم؟ بعدم مدام بشینم شبانه روز بنالم من ثروت ندارم، من فقیرم، ما روز به روز داره زندگیمون بدتر میشه، من توی منجلاب بدبختی گیر کردم، من تنم اینجوره و خیلی چیزهای دیگه.
اما نمیام بگم همه این بلا رو خودم دارم به سر خودم میارم. نه خدای خودم رو باور دارم، نه به خدای خودم اعتماد میکنم، نه خودم رو باور دارم، نه خودم رو لایق یک رابطه یا یک زندگی خوب میدونم، نه خودم رو لایق ثروتمند شدن میدونم و به خاطر همین به اون چیزهایی که میخوام نمیرسم. خیلی نکات کلیدی توی این مسئله، توی این ویدیو بهتون گفتم، اینا خیلی مهمه. ببین وقتی میخوای یه اتفاقی بیفته باید استارتشو بزنی. تا ماشینی که میخوای روشن شه حرکت کنه، تا استارتشو نزنی که حرکت نمیکنه. تو باید استارت بزنی تا حرکت کنی یا نه؟ بعد مسیرهای انحرافی رو انتخاب کنی ممکنه تو رو به بیراهه ببره. اما وقتی که روی نقشه بری جلو، همه چیز رو خیلی قشنگ مسیرت رو بری جلو، خب قطعاً به مسیرت میرسی. ببین نقشه الهی زندگیت رو پیدا کن. خودت باید پیدا کنی. تمام اینایی که بهت گفتم همش مسیره. و وقتی که همه این کارا رو بکنی، محال تو به اون چیزایی که میخوای نرسی. 100% میرسی. 100% میرسی. اما همه اینا رو از پای شروع کن. هر ویدئویی که من دارم به اشتراک میذارم، چه توی کانال ایان، چه توی کانال رویا تاروخ، تمام اینا پر از کده. همش کد داره و همش مسیر میده بهمون. همش زندگیمون رو عوض میکنه و تماما سعی میکنم رازهایی رو آشکار کنم، حقایقی رو بگم که شاید مثلا میان به تو میگن تجسم کن، اما نمیان از نقطه ریزش بهت بگن چیکار کنه چیکار نکن. همه اینا رو بهت میگم. اما خودت هم بخوای که این اتفاق برات بیفته. فقط به این نیستش که ویدیو رو ببینی، انرژی هم میگیری اون لحظه، وای خب همه چیز رو درست میکنم، ولی بعد 1 ساعت 2 ساعت بعد برگردی رو خط اول خودت، رو افکار گذشته و رو چیزهایی که بهت از بچگی القا دادن و حتی افکار منفی خودت. باز برگردی رو همون خط. قرار نیست برگردی روی نقطه صفر. قرار هر قدمی که برمیداری قدم بعدی رو به جلو باشه، نه رو به عقب. دوست عزیزم، ایمان دارم که اول که تو لایق بهترین زندگی هستی. 100%. تو آفریده شدی برای رسیدن به آرزوهات، به رویاهات. نذار چیزی محدودت کنه. نذار کسی جلوت رو بگیره. نذار بهت بگن که اینا فقط یک رویاست. ما خیلی چیزهایی که توی زندگی الان داریم، برق، نمیدونم آب، گاز، هواپیما، هر چیزی، این گوشی موبایلی که باهاش صحبت میکنیم، تصویری که شما الان داری از من میبینی، یک روزی رویای یک انسان بود و الان همش به واقعیت تبدیل شده. رویاهات رو محقق کن. و در نهایت بهت میگم که هر نظری، پیشنهادی داری برام بنویس، از احساست برام بنویس، سوالی داری برام بنویس و یادت نره که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.